سازمان گزارشگران بدون مرز مقرش در پاریژ در ارزیابی‌های نو خود از آزادی مطبوعات در جهان در سال 2016 وضع مطبوعات تاجیکستان را در حالت یک رکود خطرناک تصویر کرده است. مؤلفان گزارش می‌نویسند که با بهانه مبارزه با تروریسم حکومت مخالفان سیاسی را از بین برد و حالا فشار را بالای مطبوعات مستقل افزایش می‌دهد. بازپرسی‌های افسران امنیتی، تهدید و ترس دادن ژورنالیستان مستقل به یک بخش کار روزمره ژورنالیستان در تاجیکستان تبدیل شده است، میگویند مؤلفان. استفاده دستگاه‌های نظارتی یک کار معمولی شده، مسدود کنی وبسایت‌های خبری و هم شبکه‌های اجتماعی یک کار همیشگی میباشد. تاجیکستان در مقایسه با سال از این پیش 34 زینه پایین رفته در مقام 150 قرار گرفته است. درباره وضع مطبوعات تاجیک صحبت داریم با یوهان بیر، رهبر بخش آسیای مرکزی و اروپای شرقی سازمان گزارشگران بدون مرز. یوهان، وضع مطبوعات تاجیکستان در گزارش شما در حالت یک رکود خطرناک تصویر شده است. لطفاً این اندیشه را شرح دهید. در حقیقت تاجیکستان حالا در میان 180 کشور در مقام 150 شاخص آزادی مطبوعات قرار گرفت و 34 زینه پایین رفت. این سقوط جدی‌ترین در شاخص نو است. این نتیجه وضع بد کشور در یک سال اخیر می باشد. ما خطرهای امنیتی موجوده بالای این کشور از جمله تهدید افزاینده گروه دولت اسلامی و هم طالبان را به خوبی درک می‌کنیم. ولی از سوی دیگر مسلم است که مقامات و حکومت افزایش این تهدیدها را برای سرکوب مخالفان سیاسی و هم مطبوعات مستقل استفاده می‌کنند. دعوت ژورنالیستان به اداره پلیس برای صحبت‌های مقدماتی درباره مقاله‌ها، هشدار مطبوعات با طلب رعایت قانون درباره اکستریمیسم، اینچنین شانتاژ و هم ثبت‌های پنهانی از جمله ثبت روابط جنسی آنها از شمول این نوع فشارها میباشند. اینچنین چند حادثه دیگر علنی محدودیت در کار ژورنالیستان نظیر مسدود کردن دسترسی به اینترنت که خصوصیت دائمی کسب کرده است، نمونه این فشارها میباشند. خبرگزاری‌های اینترنتی هم هرچی بیشتر مسدود میشوند. نباید اینچنین از سرنوشت ژورنالیست امینجان گلمرادزاده فراموش کنیم که به 2 سال زندان محکوم شد. حالا شرایط کار ژورنالیستیک مستقل خیلی سخت شده است. متاسفانه ما به همین خلاصه می‌آییم که چنین سرکوبی‌ها شدت را در فضای کشور بیشتر می‌کند. پیامدهای این وضع به نظر شما در آینده چی بوده می‌تواند؟ متاسفانه وضع مطبوعات به شرایط کلی سیاسی کشور سخت وابسته است. فراموش نکنیم که تاجیکستان هنوز چند سال پیش در حالت جنگ بود. سازش حاصل شده مکالمه باز را میان قشرهای مختلف جامعه تقاضا می‌کند. حالا خیلی مهم است که همین سازش در عمل تطبیق شود. وقتی شما جامعه را از نظر سیاسی تقسیم می‌کنید و یا فضای بحث سیاسی را محدود می‌کنید، پس تنها ناامیدی و تنش را بیشتر می‌کنید و برای کشوری مثل تاجیکستان آن پیامدهای جدی خواهد داشت. ما به هیچ صورت کسی را شانتاژ کردنی یا ترساندنی نیستیم، ولی ما گفتنیم که این وضع خیلی جدی است. منظور تنها مطبوعات آزاد نیست، بلکه در مجموع وضع سیاسی کشور است. با بسته شدن حزب‌های اصلی سیاسی، گوناگون اندیشی سیاسی کاملا از بین رفت. پرزیدنت رحمان و اطرافیانش با رایپرسی قریب الوقوع و مقام‌های به دخترش داده‌اش حلقه فشار را تنگ‌تر می‌کند. پایین روی موقع تاجیکستان در شاخص آزادی مطبوعات پیامد طبیعی سیاست یک حکمرانی در این کشور است. مشورت‌های شما با حکومت تاجیکستان در زمینه این نگرانی‌ها چیست؟ مشورت ما به حکومت تاجیکستان این است که شیوه مبارزه با تروریسم را تغییر دهد و بالای تهدیدهای واقعی امنیتی و چالش‌های سیاسی بیشتر تمرکز کند. سلاح بهترین مبارزه با تهدیدهای اکستریمیستی و دولت اسلامی داشتن یک حکومت دموکراتی است. باید همه گروه‌های جمعیتی امکان شرکت در بحث‌های سیاسی را داشته باشند تا که حرف آنها شنیده شود. این است مشورت ما. اگر مشخص‌تر گوییم، باید زندانی‌های سیاسی از جمله ژورنالیست امینجان گلمرادزاده آزاد شوند. دست از فشار مطبوعات هم اینترنتی و هم سنتی کشند. هشدار به مطبوعاتی که با پوشش مسائل حساس مشغول است خاتمه داده شود. هنگام پیش آمدن چالش‌های امنیتی از بستن رسانه‌های خبررسان و واسطه‌های دیگر معاشرت دست کشند و نهایت باید با ژورنالیستان و مطبوعات مستقل وارد مکالمه باز شوند. خوب است که مطبوعات مستقل هنوز هم وجود دارد و تلاش می‌کند مقاومت کند. متاسفانه یک تمایل نوی که ما با هنگام تهیه گزارش نو خود دیدیم این است که سال 2015 هم شمار ژورنالیستانی که از کشور فرار کرده اند افزایش یافته است. و شما معلومات درباره شمار ژورنالیستان کشور را ترک کرده دارید؟
نه، ما تنها درباره آنهایی گفته می‌توانیم که به سازمان ما مراجعت کردند. آنهایی هم هستند که به سازمان‌های دیگر مراجعت کردند. از این رو شماری دقیق آنها را گفتن دشوار است. ولی تنها به سازمان ما در سال 2015 هم 5 ژورنالیستی از تاجیکستان فرار کرده مراجعت کردند که این شماری زیاد است. تشکر. با سوال‌های رادیوی آزادی یوهان بیر رهبری بخش آسیای مرکزی و اروپای شرقی سازمان گزارشگران بدون مرز از شهر پاریژ فرانسه پاسخ داد.